چطوری میتونیم یک طوری با آدما صحبت کنیم که پذیرنده نظرهای ما باشن؟ فهمیدیم که بحث سیاسی، بحث مذهبی چرا خیلی وقتا به اختلاف نظرهای خیلی شدید میرسه و اصلا میگیم که نمیتونیم حرف همدیگه رو بفهمیم. اینا رو فهمیدیم. منتها اگه یه وقتی یه نظری داشتیم یا توی یه موقعیتی بودیم که واقعا خیلی برامون مهم بود که بتونیم حرفمون رو طوری بزنیم که کسی یا کسان دیگری بپذیرن حرفمون رو، اصلا راه درستش چیه؟ راه درست این که یه طوری حرف بزنیم که بتونیم رو نظر کسی تأثیر بذاریم چیه؟ چطور باید این حرف رو زد؟ من علی بندری هستم. در این ویدیوی کوتاه کانال یوتیوب بی پلاس میخوایم درباره این موضوع بسیار مهم صحبت کنیم. وقتی ما بحث میکنیم با کسی، میخوایم کسی رو قانع کنیم، معمولا بیشتر وقتمون رو میذاریم روی دلیل آوردن و منطق و اینها. اگه اون استعاره فیل و فیل سوار جاناتان هایت رو خوب فهمیده باشم، ما بیشتر سعی میکنیم با فیل سواره صحبت کنیم. میبینیم یه فیلی داره میره، یه کسی هم سوارشه، افسارم دستشه، میخوایم قانعشون کنیم که به جای اینکه مستقیم برن بپیچن دست راست. شروع میکنیم با فیل سواره صحبت کردن که به 1 2 3 4 12 دلیل بهتره شما بپیچید دست راست. بعد میبینیم که نمیپیچن دست راست، شاکی میشیم که این حرف نمیفهمه، هرچی من توضیح دادم انگار نه انگار، و کار بالا میگیره. جاناتان هایت میگفت اشتباهت همینه که با فیل سوار صحبت میکنی. فیل سوار درسته به نظر میاد فرمون دست اونه، ولی فرمون در واقع دست فیله. تو اگر خیلی هم با فیل سوار حرف بزنی، راضیش هم بکنی، تا فیله نخواد بپیچه نمیپیچه. فیله بخواد صاف بره، فیل سوار کاری نمیتونه بکنه. برای همین تو خیلی اگر میخوای واقعا اثر بگذاری، خیلی برات مهمه، باید یاد بگیری که با فیله چطوری صحبت کنی. چون که با فیلان سر و کارت فتاد، پس زبان فیلگی باید گشاد. این شعر با دخل و تصرف بود دیگه، طبیعتا شعر مولوی این نیست. زبون فیلو باید یاد بگیریم. باید یاد بگیریم با غریزه هم چطور صحبت کنیم. یعنی چی؟ این برمیگرده به همون حرفایی که درباره شنیدن زده بودیم. میگفتیم که باید خوب بشنویم، ببینیم طرف مقابلمون چی داره میگه. به خاطر اینکه اون شنیدنه در راستای این بود که بفهمیم دغدغش چیه، ترسش چیه، امیدش چیه، پشت این حرفی که داره میزنه، پشت این نظری که داره، پشت این چه مبانی هست. نه مبانی استدلالی، اصلا چه مبانی شهودی، چه حسهایی پشت این هست. اون رو باید بفهمیم. معنی این که با فیل باید حرف بزنیم اینه. برای همین هم هست که اینقدر تأکید روی شنیدن و خوب گوش کردن هست. البته کار راحتی نیست. ما هم اینجا درباره شنیدن ویدیو ساختیم، تو این کانال هست، هم توی پادکست بی پلاس حرف زدیم، توی 2 تا اپیزود فرضیه خوشبختی و ذهن درستکار حرف زدیم، توی وبلاگ بی پلاس دربارش نوشتیم، مینویسیم. همینجا دعوت میکنم اگر موضوع براتون مهمه واقعا دنبال کنید این جاهایی که ما صحبت میکنیم، یا حداقل تو همین یوتیوب که هستید کانال رو سابسکرایب کنید اگر نکردید. ما دربارش زیاد صحبت میکنیم، چون کار سختیه. به حرف راحته، ولی به تمرین، به عمل، شنیدن، اینکه ما عادت کنیم که همه گاردا رو بذاریم کنار، نظر خیلی محکمی درباره یه موضوع داریم، تلاش کنیم ببینیم کسی که نظرش این نیست واقعا نظرش چیه و چرا نظرش اینه. اونم با یه مبنایی، با یه دلیلی، با یه دلایل غریزی به این نظر رسیده. عموما همینطوری که ما اینطوری به این نظر رسیدیم، چرا اینطوری فکر میکنه، و برگردیم هی عقب ببینیم خب اون مسئله مشترکی که برای من مسئله است و برای اونم مسئله است و من فکر میکنم راه حلش اینه، مسئله مشترکه چیه؟ این هم مرحله بعدی دیگه. چون تمام هدف از گفتگو چیه؟ اینه که یه مسئله مشترکی رو حل کنیم. ولی اگر شما فکر کنی که این مسئله من نیست، مسئله طرفت نیست، که خب اصلا باش مطرحش نمی‌کنی که، پس قدم اول اینه که برگردی فهمتون رو از اون مسئله مشترک کامل کنی، حواشیشو بزنی کنار، برسی به اصلش، فهمتون رو از اون مسئله مشترک، نگاهتون رو به اون گرفتاری اولیه یکی کنی و از اونجا شروع کنید دوباره ساختن رابطه خودتون دوتا. از اونجا دوباره شروع کنی از اول با هم صحبت کردن، بدون تلاش برای قانع کردن، با همه تمرکز باز برای فهمیدن و درک کردن. اینا همش یعنی حرف زدن با فیل. فقط هم ربطی به بحث سیاسی و بحث مذهبی و اینا نداره. جاناتان هایت حرفاشو درباره مسائل سیاسی میزنه، تاکیداش اونجاست، مخصوصا توی جامعه 2 قطبی آمریکا، ولی واقعا کاربرد این خیلی گسترده تره. ما همه یه جورایی، یه وقتایی داریم تلاش میکنیم کسی رو به چیزی قانع کنیم. در
کارمون اگر کارمون تلاش برای فروختن، کار PR، کار مارکتینگ، کامیونیکیشن، تلاش برای قانع کردن آدما به نصب این اپلیکیشن، تلاش برای قانع کردن آدما که من آدم مناسبی ام برای این کار شما، تا رابطه‌های دوستانه، رابطه‌های شخصی، زندگی، ما هی داریم تلاش می‌کنیم همدیگر رو قانع کنیم به چیزها. بر همین این همه آدما دنبال این هستن که چطور دیگران رو قانع کنم. کتاب‌های 7 تکنیک موثر برای قانع کردن دیگران، اینا خیلی زیاده و اینجا ما از این حرفا نمی‌خوایم بزنیم، چون من اصلا نمیدونم همچین تکنیکایی وجود داره یا نه. می‌خوام همه اینا رو بزنیم کنار، بریم عقب‌تر، ببینیم اصلا مسیر قانع کردن از کجا میگذره. نمی‌خوایم مانیپولیت کنیم کسی رو، می‌خوایم برسیم به این که چطوری میشه گفتگو کنیم بدون اینکه برسیم به این نقطه که ما که حرف همدیگه رو نمی‌فهمیم. چطوری میتونیم با پرهیز از اون بن‌بستایی که انقدر تکراری شده گفتگو کنیم و گفتگو رو ادامه بدیم. سعی کنیم گفتگومون طولانی‌تر بشه. گفتگو اگر مفیده، داره کمک میکنه من از طرف مقابلم بیشتر بفهمم و بهتر بشناسمش، چطوری میتونم کار کنم که اون نقطه بن‌بست که رسیدن بهش خیلی راحته، خیلی زود میتونم بگم خب من که اینطوری فکر میکنم، تو هم که اونطوری فکر میکنیم، ما خیلی حرفی برای گفتن نداریم، خداحافظ. این خیلی راحته. چیکار کنم که دیرتر برسیم به این نقطه، گفتگو رو مفید نگه داریم، بیشتر از همدیگه بفهمیم. یه حرفی جاناتان هایت میزنه، میگه که توی 3 تا فاز ما میتونیم گفتگو کنیم. توی کامبت مود گفتگو میکنیم که مبارزه است، توی اکسپلوریشن مود گفتگو میکنیم که کشف اینه که واقعا چی فکر میکنه طرف مقابلمون، دیسکاوری، اکسپلوریشنه، و توی ریلیشنشیپ مود که دنبال این هستیم که اعتمادی بسازیم، اعتمادی به دست بیاریم و نزدیک بشیم به طرف مقابلمون. دعوتی که داره میکنه ما رو اینه که گفتگو رو از اون حالت کامبت مود بذاریم کنار، حداقل بیاریم توی اکسپلوریشن با کسی که نمیشناسیم. یک کنجکاوی اصیل، کنجکاوی واقعی داشته باشیم در گفتگو. واقعا گریزی از این نیست که برگردیم دوباره به شنیدن. اون دفعه که ما این حرفو زدیم خیلی کامنت این بود که نه من واقعا میخوام کسی رو قانع کنم. چطوری باید قانع کنم؟ چطوری باید نظر دیگران رو عوض کنم؟ من گفتم یه ویدیوی دیگه درست میکنیم، ولی هرچی بیشتر میخونم و بیشتر نگاه میکنم میبینم راه واقعا از بهتر شنیدن میگذره. قدم اول اینه که بفهمی که نظر طرف مقابلت اگر اینه چرا اینه، ترسش چیه، امیدش به چیه، نگرانیش از چیه، این نقطه رو، این پوزیشن رو برای چی داره نگه میداره، دغدغش چیه اصلا. حتی از کسی که تو هرچی یه پیامی رو مثلا میدی از طرف شرکتت، از طرف برندت، به نظر میرسه که این نمیگیره. خب نگرانیش چیه که نمیگیره؟ مسئلهش چیه که نمیگیره؟ تو اگه میخوای گفتگو کنی، گفتگو با اینم از اینجا شروع میشه که تلاش کنی بفهمی مسئلهش چیه واقعا. خیلی هم کار سختیه واقعا، ولی به نظر میرسه کلید اینه واقعا. چون وقتی شما این رو به رسمیت میشناسی که من متوجهم که تو حرفایی داری که با من فرق میکنه و آمادم که بشنوم، میبینی طرف گاردش باز میشه، میبینی حالا داره یه گفتگویی شکل میگیره. چرا این مهمه؟ به خاطر اینکه پشت این قصه این که ما حاضر نیستیم بشنویم، این فرض هست که ما خیلی باهوشیم، احتیاج به شنیدن نداریم. من خیلی میدونم اون چیزی که تو میخوای بگی، من میدونم پشتش هم میدونم، 4 تا مهمترش هم میدونم، در حالی که واقعا ما به تنهایی هیچ کدوم انقدر باهوش نیستیم. ما اینی که جلو افتادیم، حالا فرگشتی هم که نگاه کنیم، مقدار زیادیش اینه که ما فهمیدیم چطوری با هم میتونیم کار کنیم. این رو حواسمون بهش باشه، حتی وقتایی که داریم فکر میکنیم که خب من چطوری میتونم طرفم رو به این موضوع قانع کنم، حواسمون باشه که هدف اصلی اینه که اون چیز مشترکه رو پیدا کنیم که با هم بتونیم ببریم جلو، والا تنهایی زورمون به هیچی نمیرسه. پس حرف این شد که تکنیک طلایی وجود نداره، میانبری برای اینکه چطوری میتونم بقیه رو با 3 سوت، با این تکنیک، با اون رفتار، اینطوری نشستن، اینطوری دست دادن، اینطوری دلیل آوردن، اینطوری قانع کنم. اینا راه حلای وجود نداره. اگرم وجود داره، راه حلای با دوامی نیست، طولانی مدتی نیست. به خاطر اینکه نهایتش اینا خیلی موفق بشه میتونه فیل سواری رو قانع کنه، با فیل صحبت نمیکنه و کنترل دست فیله. راه حل کردن مشکلات سخت از مسیر کند و سخت و صعب العبور فهمیدن همدیگه میگذره و اگر که واقعا دنبال اون مأموریت هستیم، باید اون راه سخت رو بریم. میانبری وجود نداره. من علی بندری هستم. این کانال یوتیوب بی پلاسه و چیزایی رو که اینجا گفتم سواد من نیست. اینها رو از آقای جاناتان هایت یاد گرفتم در کتاب‌های فرضیه خوشبختی و ذهن درستکار. یه سری ویدیو و سخنرانی و مصاحبه و اینا هم هست. بعضیاش رو لینکش رو توی توضیحات همین ویدیو میذاریم ببینید. بقیه رو میتونید گوگل کنید، پیدا کنید و کنجکاوی کنید و یاد بگیرید. کانال رو هم سابسکرایب کنید. از این حرفا ما اینجا بازم میزنیم.